سلام علیکم. من خواستم که یک قسط دیگه هم درباره کردار زبان بلدشم بگم، لیکن چون که یک مسئله امرجنسی یا اضطراری پیش آمد در این روزها است باز یک ور خطایی در سر تا سر جهان پیدا شده از خاطر امپاکس، یک ویروس نو یک ویروس نو که قضیات معرفی نی، اگرچه نو نیه. اولین دفعه در افریقا در سال 1970 میلادی این ویروس درکش معلوم شد، در منظر عام آمد و این هم مثل کرونا وری تبالی یکو علاج پیدا نشده دیگه. دمی روزا یکو از افریقا یکو تیاری شخصی پرایویت جاز امده بوده، یک دن افریقایی منیزو ششته بوده. او افریقایی دمزی مرض مبتلا بوده، بس در لندن که نا تام شد دیگرورم میگره. ای چونکه پیشتر گفتم رقمی کرونا وری علاج نداره، از خاطر مردم را ورخطا کده. کشورهای سرمایه‌دار، کشورهای پولدار، امریکا و اسپین و غیره بسیار ملکای دیگه وکسین زیر نگاه کده. این وکسین ازی کدامه؟ همون وکسین که برای چیچک بود، برای سمال پاکس. از او انسان شکر جان خو خلاص کرد او را شکست داد، لیکن وکسین چرا محفوظ کده که اگر خدا نخواسته یک وقتی حمله شد همزو چیچک یا سمال پاکس دیده که هزار کس که چیچک شده، حالی بسیار دیره که نموشه. اگر یکو کونه آدم منده رویش بسیار قدر داغ داره، داغ کده شده نه، غوچ شده. ای کس دمی پسان متاسفانه بسای زائرین که از کویتا رفت برای کربلا. یک خانوار که 3 نفر بود، بابا و بچه و مادر بود، یا بابا و دختر و مادر بود. اینا در زیدان تشخیص میشه، اینا را قرنطین منه، جدا علیده نگاه منه. اینا را در پاکستان که میشه متاسفانه مثل کرونا وری باز از مردان یکو کس پیدا میشه که از امارات متحده عرب از اونجا هم ده دیگه. او باز مردم را ورخطا کده، اگرچه ورم قرنطین کده. لیکن مشکل ازی خب اول مشکل ازی همیه که تداوی نداره، علاج نداره نه. بازم مشوره داده که خب علامات ازی چیه؟ علامات ازی یک که تاون میگره، بدن ادم قدر منتی معلوم میشه، سست آدم، دل ادم دکار نیه، گلون ادم قدر سوخت منه و رودا مگاه ماس منه که چطر میشه دیگه. او از درون تا که ٹیسٹ میش نکده. خلاصه بریزی ٹیسٹ میش هسته، ٹیسٹ منه بعد از ٹیسٹ که هسته ای کنفرم میشه که امپاکس ایگو کسی گرفته یا نگرفته. ای البته مگه گیرنگه ویروس، اگر از دان ادم ای ویروس برشنه قدر دور فاصله تایی نمونه تاوم اپره از هوا بسیار کم که بیخی کلون نزدیکی گو کس بچ که ازی ویروس داشته، ازی ویروس داشته باشه، باز دا امپاکس آدم مبتلا میشه دیگه. اگر ای آدم گو جایش زخم باشه، از زخم چی ریم برشنه یا زرداو برشنه، او زرداو دا ایگو کس بیلگه یا عرق ازو دا ایگو کس بیلگه. زیاد احتمال داره که ترمینال 3 دبی که تمام قومه از خارج هزار جای که مایه توری ترمینال 3 باز در داخل دبی مورا یا ریپورت مورا یا از اونجی تمام چیزا چک شده، باز دیگه تیاره میشه، انتظار مونه تا که تیاریش باینه. اینه منجی در ترمینال 3 قومه شما مهربانی کن کوشش کن که قدیگو کسی دیگه جانشم تچ نشنه، جانشم دیگو کسی دیگه نخره، بدنشم ایگو جای بدنشم دیگو کسی دیگه نخره. و کوشش کن ماسک داشته باشین، کوشش کن که سانیتایزر در پیشم باشه، درو کوشش کن دستا سانیتایزر دین، روی خورا سانیتایزر دین. در پاکستان که است توالی یک دفعه مگه که 90 آدم یک دفعه یک رپورت مگه که نه فقط همون مرتکه که در مردانه یک نمو تشخیص شده که او امپاکس داره دیگه. سابقه که مردم را امپاکس گرفته بوده از منی 90,000 نفر مگه فقط 200 دنیشی فوت کرده ده دیگه. ای البته تکلیف خود داره
در 14 روز بیله ای ویروس از بدن خود نمایان منه تاکه من بدن موره از 1 هفته تا 2 هفته گرفته از 7 روز تا 14 روز را ای بیله که قد خراس منه و خوب قدر تولید منه من بدن انسان از بعد بس آثار شده بدن معلوم میشه میگه در خیال از ما خو احتیاط همیشه ضروریه چونکه یمی مرضم این ویروس هم علاج نداره دوستا که ماین از خارج دم ترمینال سی دبی قدر احتیاط کنن دیگه کس خود نمله و کوشش کنه از دیگه کم دورتر استه باشه ماسک داشته باشه اگر امکان داره دستانه هم کوشش کنه دست کنه از اون دستانه بسیار ما نمیشه دارم پلاستیکی نیه بسیار نازک همون که برای دکاندارا برای مواد خوراک مرکب در دکان خود استفاده نه کچ خوراک بال کردم این پاکت میندازه خلاصه هرچی احتیاط میتونین کنین خداوند علم تمام شما رو نگاه کنه زیاد ورخطا هم نشین لیکن به احتیاطی هم نکن سلامت باشین